ما والا راست براتون بگویم من هیچ نفهمیدم. هر قدری که کوشش کردم که یک جواب برای امکانات سوالایی که آمده باشه که باعث یک تصمیم شده باشه ما راست بگویم نیافتم. اما اندوخته نظر دیدم برای اسلام و برای خدا و گفتارش و برای قرآن اون مقدر چیزی است که ما از قرآن یاد گرفتیم. ما چیزی که ما خواندیم که خداوند و پیغمبرش هم گفته که علم فرض است برای هر مسلمان. دیگه اینا ما نفهمیدم که اینا فلسفه از اینا چیز، اینا کدام قسمت قرآن شریف میگیرن. امروز افغانستان اولی و یگانه مملکت است که در تمام دنیای اسلام که برای زنش اجازه داده نمیشه که مکتب بره. نظر شما در مورد اعلامیه اخیر سازمان همکاری کشورهای اسلامی که در او بر تشکیل یک حکومت همشمول تاکید صورت گرفت؟ افغانستان ضرورت داره به حکومت همشمول. افغانستان نمیتونه که بین این حالت و به این رقمی که حکومت داره افغانستان نجات پیدا کنه. افغانستان نمره اول تنها پشتون نداره. افغانستان ملیت های دیگه هم داره. تمام اونا که هستن و حصه دارن دامن افغانستان. افغانستان تنها از نقطه نظر مسلک ملا تنها نداره. افغانستان دکتر داره، افغانستان انجینیر داره، افغانستان پروفسورها داره. اینا کلشان باید اجازه داده شوند که حصه بگیرن به ساختن حکومت افغانستان و دولت دامن افغانستان. اگر اینا نباشن، از اینا رو وقت دادن شده یک حکومتی که فقط دامنش چند نفر هستند که علمای دین هستند و ملا هستند و بس دیگه کس دیگه نیست. چنانچه ما باید کار و کارشناس بدیم برای کسایی که میفهمن. اگر نیخ ما پرچم میشیم همه چیز از بین میره. به دو صورت که کار نداره دیگه. ما خو میخوایم زنده باشیم، ما خو میخوایم پیش بریم، ما خو میخوایم که یک حکومتی بیاید که حداقل یک دید بسیار واضح داره. افغانستان 5 10 15 و 20 سال میتونه ببینه. بله، در حکومت همشمول در مورد سهم زنان هم تاکید از سوی زنان و از سوی جامعه جهانی صورت میگیره. نظر شما در این مورد چیست؟ سهم زنان در این قسمت چقدر با اهمیت و ارزشمند است؟ چون زنان ما ایرون به این میمانم که یک مملکت چطور میتونه که قوای زن ازش استفاده نکنه. چرا؟ مگر زنها باید باشن، باید حساب بگیرن، باید صداشون برای اینکه اگر زن درباره مشکلات خود، اگر زن درباره پیشرفت‌های خود، اگر زن درباره اینکه چطور مشکلات و چیزایی راش می حل کنه خودش گپ نزنه، یک مرد خود نمیتونه باش گپ بزنه. واسه یک مرد نمیفهمه زن چی است. بله. شما با تعداد از خانمایی که در خانه‌های امن هم بودن در تماس بودین، حالت و وضعیتشان در بعضی از این خانه‌های امن چگونه است؟ اگر شما احساس راحت میکنین که در این مورد صحبت بکنین. این که باقی خانه‌های امن چی شد و فکر نکنم بسیاری زیر طالبا بسته کرده باشن. راستی بسیاری از خانه‌های امن خود از امو سازمانایی که اینا میچلاندن بسته کردن. به خاطر اینکه خودشان رفتن، خودشان اجای بیجا شدن و اینا رو بسته کردن. من چون دامن کابل ماندنی بودم و ماندنی شدم، من از خاطر میخواستم که نگاه کنم خانه امن خودم و برای می دخترکا، برای می خانما، اما سرپناهی که ما همیش بودیم، اینا موس و غیرت ماستن. من اونا رو رقمی که وقت نگاه میکردم من روزم نگاه کنم و تا روزی که زنده باشم ان شاء الله. در مورد زجر و مشکلات افغانستان در مطبوعات جهان ما هیچ گونه چیز نمیشنویم. شما برای دنیا چی میخواین در این مورد بگوین؟ ما این زیادتر هم برای دنیا میخوایم بگویم و هم دلم به حال اوکراینا راست براتون بگویم. راستی دلم بسیار میسوزه برای از اینکه ما باز هم میبینیم که مشکلات را که به نقطه وجود آوردن و هنوز حل و فصل نشده، مشکلات دیگر در نقطه دیگه دنیا به وجود آوردن، اما بله از خدا از خاطر یکیش دیگه فراموش نکنن. اما کل ما در حقیقت ما امو چیستیم، ما امو قربانی های امو تصمیم های غلط دنیای با قدرت هستیم که این ممالک اینمتر کردن. اگر این ممالک بر رقم خود بسیار با آرامی میتونستن زندگی کنن اگر دنیا اینا رو غرض نمیگرفت و براشان پلان نمیداشت.